پیامبر آگاه بودند که خداوند گفت محمد اطاعت کن، اطاعت خداست. و من عصانی فقط عصی الله، محمد را گناهگار شو، گناهگار شدن من است. عاصی شدن، مورد مرحمت خدا قرار گرفتن همه به محمد حواله است. همین محمد دوست دارین، همین محمد اطاعت کنین، محبت الله اطاعت الله است. این مقام، این منزلت پیامبر دارا بودن، آگاه بودن، ولی خاکسار بودن، عادی بودن. ابو چون که خطاب وعید عذاب بالاشان آمد. شما سوره تکاثر خوانین، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تا جای قوم ها آنقدر در محل گرایی فرو رفتن که به هر یک آدمشون فخر میکردن، آدمی زنده که نیافتن. خدا میگه حتی زرتم المقابر، بعد قبرستان رفتن، گفتن این قبر میدانی نه را بابای فلانی میگن، یک قبیله ما میلیارد دلار داشت، ایش میدانی کیه؟ ایش یک خانه 50 خانه داشت، یک قبیله ما. تو یک قبیله تان بیا، قبرستان در رفته فخر کردن. زن نمیفهمه. شما فکر نکنید که گنگ زن نمیفهمه. آدم دیوانه باشد، دیوانه زن نمیفهمه. اینم دیوانه را پرس که زن میگیری، میگه میگیرم. باور کنید دیوانه زن نمیفهمه. برای این گنگ شما فکر نکنید که عقل و فراست نداره. فقط خداوند از همین نعمت زبان گرفته استش. ولی با اشاره هم میتونین و یا گوییم که با نوشتجات هم میشود. مثال اشاره که کردی همو گذران گوید ها بله قبول کردم، قبول است همون، زیرا که دیگه امکانیت گپ زدن نداره. بهد ثنای به اعداد بر خدایی که نور ایمان داد، غافر است و رحیم و رحمان است، پاک از عیب و شرک و نقصان است. صلوات خدای هر ساعت بر رسولی که هست ذو طاعت، نام پاکش محمد عربی است، رهنماینده بزرگ و سبی است. السلام علیکم حضور محترم، برادران خیلی عزیز و خیلی گرامی. این محله بیناکاران را به این اقدامی خوبشان، به این نیتی نیکشان، به این آرزوهای خوبشان، به این اظهار محبتشان نسبت خدا و نسبت رسول الله تبریک و تهنیت میگویم و از خدای بسیار بسیار مهربان و بی‌نهایت بخشنده خواهان او هستم که خداوند آنچه در دل دارین و آنچه در نقشه هاتون دارین، آنچه در اندیشه هاتون دارین، اگر نیک باشند خداوند برآورده بگرداند. و خدای مهربان را خواهان او هستم که خداوند طی چند ساعتی که در این مجلسی که رضاگی خدا و رضاگی رسول الله هست، آنچه از اجر و ثواب حاصل می شود خداوند در دفتر اعمال ما ثوابش را کتابت بفرماید. و از خدای مهربان خواهان او می شویم که خداوند چشمهای ما را، دستهای ما را، پاهای ما را توفیق نصیب بگرداند که همیشه در راه خداشناسی، در راه خداپرستی این اعضاهای ما اجرا کننده باشند. و از خدای مهربان خواهان او هستم که خداوند آن گذشتگانی که از اولاد و اجداد شما بودند، همه اونها احتیاجی به دعا دارند، خداوند روحشان شاد و قبرهاشون خداوند پرنور بگرداند و بیماری های این محله بیناکاران، بیماری های این قوم جمع را خدایا شفای کامل نصیب بگردانی و همه مسافرهای این جمعیت و این محله را
صحت و سلامت خدایا به خاندانشان برسانی. آمین یا رب العالمین. برادران عزیز و خیلی گرامی، برادرمان اکای داملا ملا شریف برای ما و شما درباره آداب بیان میکند. کردم از عقل سؤالی که بگو ایمان چیست. از عقل میپرسم، از این نعمتی عقل میپرسم که عقل کنی بر من خبر ده که ایمان چیست. عقل بر گوش دلم گفت که ایمان ادب است. بله حقیقت دارد. مردم مسلمان بالاترین آداب را باید دارا باشند. بی آدابی از مردم مسلمان نیست. از این خاطر من در شما بی آدابی را نمیبینم، من در شما اخلاص و محبت را میبینم. این بی آدابی نیست. ولی به هر حالم که باشد دادرای عزیز کوشش کنیم که ما عنوانی بچه خوب بودن را دریافت کنیم. همیشه ما را گویم بچه های خوبن، همیشه گویم که آدم های خوبن. زیرا که شما بینین و سوره قلم بیاین، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، و اینک لعلی خلق عظیم. خداوند همین آفتاب تابان را، همین آفتاب زمین و آسمان را، همین رحمت برای عالمیان را، یعنی همین محمد صلی الله علیه و سلم را میگوید که محمد تو دارای بهترین آداب هستی. خداوند صفتی خوبی رسول اکرم که آداب داشتن بود وصفش میکند. این معنای گوش زد کردنی و پیروای پیامبر دارد که ای پیروای پیامبر، شما اخلاقی را که پیامبر دارا بود شما از دست نتید. حضرت عایشه مادرمون پرسیدن، عایشه گفتن آخه اکثری حیات پیامبر، اکثری روزگذرانی پیامبر نزد تو بود، کنی برای ما خبر ده اخلاقش چهل بود پیامبر را. حضرت عایشه چی گفتن؟ کان خلقه القرآن. گفتن اخلاقش سر به سر قرآن بودن. گفت زین خاطر وقتی که عایشه مادرمان وصفش میکند، وقتی که الله او را وصف میکند، ماها هم دادرای عزیز همیشه با آداب باشیم. ادب بهتر از گنج قارون بود. برادر عزیز شیخ سعدی میگفتند این گنج قارون میلیارد گنج داشتند، ثروت داشتند، دولت داشتند، ولی آداب نداشتند، اخلاق نداشتند، خالق نمیشناختند. اگرچنده که بعضی از گویم بنده های خدا امروز که معرفتشان پست آمده است یا دانش به سطح پست رفته است، امروز شاید در جایی که مبلغ دانند، شرایط مثال همین ثروت دانند، آداب نمیدانند. ولی فراموش نکنین که خود شیخ سعدی میگفتن صورتت را چی کنم گرچه نداری سیرته. ولی ببینید صورت به کار نمی آید. هزار بچه بسیکه باشی، هزار جوانمردی زیبا و تنومند باشی، هر کسی که در جسدی تو را تماشا کردن حتی تعجب هم که کند، بزرگای خدا میگن صورتی تو به کار نمی آید تا تو سیرت نداشته باشی. صورتت را چی کنم گرچه نداری سیرته، کس به یک جو نخرد این صورتی به سیرته. یک جو ارزش ندارد وقتی که صورت باشد سیرت نباشد. ما درباره سیرت نبی وقتی صحبت میکنیم، سیرت نبی مردم مسلمان میکرد. برادر عزیز
مردم در چهره پیامبر نگاه میکردن، میگفتن این چهره به آدمی دروغگو مانند نیست. چهرهش مردم مسلمان میکرد، زبانش آدم مسلمان میکرد. برادر عزیز و گرامی، رفتش، کارش، نشستش، معاملش آدم مسلمان میکرد، آدم ایماندار میکرد. وقتی بار مادر را دیدن که در دستش بال خلطه‌ای بود، جناب پیامبر گرامی کیبر نداشتن، از همه خوب کیبر نبود، کتگی نبود. امروز خواست صاحبی انچه دانش شویم یا صاحبی کم ترک گوییم که حالتهای پولی من خوب شود، یا بچه فلانی زاده ایم، یا برادر و پدرمان وظیفه‌دار باشد، دیگر مواقعی گپ زدن مشکل می شود. پیامبر گرامی آنقدر شرفی داشتند برادران عزیز و گرامی، شرف تا اندازه بود که و ما یطیع الرسول فقط اطاع الله. اینا پیامبر خودشان میخواندن قرآن ده، این ده خودشان پیامبر آگاه بودن که خداوند گفت محمد اطاعت کن، اطاعتی خداست. و من عصانی فقط عصا الله، محمد را گناهگار شو، گناهگار شدن من است. عاصی شدن، مورد مرحمت خدا قرار گرفتن، همه به محمد حواله است. همین محمد دوست دارین، همین محمد اطاعت کنین، محبت الله اطاعت الله است. این مقام، این منزلت پیامبر دارا بودن، آگاه بودن، ولی خاکسار بودن، عادی بودن. تصور کنید که مثل مسجد شما اصحاب در اطرافش جمع میشید، گوشش میکردن، لذت میبردن. یک شخص میومد زیارت از یمن یا از سوریه یا از دیگر دولت ها، می در آمد در این بین جمعیت پیامبر را نمیشناخت کدامش پیامبر است. عادی بودن. میگفتن اگر کدام شما پیامبر باشید من زیارت تو آمدم و تو سلام. بعدا اشاره میکرد انا فلانی پیامبر است. ادب بهتر از گنج قارون بود. برادر عزیز، وقتی بارخلطه این مادر را گرفتن، میبیند که مادر در حالت دشواری است. میبینن وقتی مادر عرقاش میریزد، زحمت میکشد، قوتش به بارخلطه را برداشتن نمیرسد، کسی را نمیگوید ای بچه رو فلانی را یاردم کن، فرمایش نمیتید، خودش میرود. عادی را، سادگی را ببینین، عادیگی را ببینین، خاکساری را ببینین. خودش میرود، بارخلطه را میگیرد، پسی پشت میپرتاید. کجا میروی مادر؟ فلان منزل. پیش پیش در آمن از پسی تو. بارخلطه را وقتی میفرارد و میخواهد از مادر نصیحت گیرد، یگان نصیحتی داشته باشی، مادر میگوید نصیحتم این است که در همین مکه مکرمه یک جوان پیدا شده است به نام محمد. اصلا بچم در دینش داخل نشو، زیرا که وی دین پدرهای ما را، دین اجدادهای ما را بیکار میکند. محمد گشته میگوید مادر عزیز، همون محمده که مردم به یگانگی پروردگار دعوت دارد، مردم در اطراف پروردگار جمع کرده نیست، و همون جوانی که دعوای پیغمبری دارد همون در نزد توست. این مادر میگوید تو هستی محمد؟ میگوید من هستم. میگوید اگر محمد تو باشی، من در رفتی تو، در معامله تو آن را حس کردم که از تو دروغ و از تو دعوای بیجا نمی براید. من اولین شخص میشوم که ایمانی به تو میارم. برادر عزیز و گرامی، رفت پیامبر، کردار پیامبر، آداب پیامبر آدم مسلمان میکردن. این خاطر ماها هم وقتی که جمع میشویم، وقتی که محبت میبندیم
وقتی راه خدا را برای خودمان راه درکاری اعلان میکنیم، همین از راه ما میگویم، پس در همین راه باید ثابت قدم باشیم. در همین راه گویم که نیرنگ نداشته باشیم، حیله نداشته باشیم، در این راه درست باشیم. چگونه پیامبر گرامی میگه علیکم بسنه و سنت الخلفاء الراشدین و عضوا علیه بالنواجذ. چنگ زنید به سنت های من، چنگ زنید به سنت های چهاریار من، حتی راه من و راه اصحاب من با دندان هاتان دارید. انا در همین راه نیکوکاری، در همین راه درست ما باید با دندان هامان داشته ایستیم تا که یگان نفری گویم بدبین های دین، بدبین های رسول اکرم در راست ما کمبود نیابند. گوین از وقتی که همین بچه مسجدی شده است، از وقتی که همین بچه عالم دوستدار شده است، از وقتی همین بچه قرآن خوان شده است، همین بچه 380 گرادوس تغییرات کلی پیدا کرد، نه تغییرات خوب پیدا کرد. در راست ما این بهارتی است. بعدا خدا خواهد این معنای چی پیدا می شود؟ اما حقیقتا راه پیامبر در ایستادگی هستیم. زین خاطر جوانای عزیز، خدا همه شما را نگه دارد. خداوند شما ها را بازم اخلاص و محبتانه به سوی ذات خودش، به سوی شریعتش، به سوی پیامبرش، به سوی اصحابش بازم فزونتر گرداند. خدا همه شما را به درد و به غم کند. الحال من میخواستم پیش از آنی که صحبت را آغاز کنم، فکر میکنم برنامه ریزی ها چگونه باشد من خبرش ندارم، ولی قاری ها که در اینجا حضور دارند، صحبت اول آغاز از قاری ها کنیم. قاری ها یکان چیزی که خوانند، بعدا خدا خواهد من صحبت ما دوام میتیم و بعدا که اگر با وقتا که شد خدا خواهد باز قاری ها تلاوت میکنن. همتا معقول اید املا یا چه خیل از فکر رو حاجی معقول ایمی معقول باشد، همه معقول است آخه معقول باشد. خدا خواهد همین قاری ها هستند، خدا نگهشان دارد. اینا هم با همون قدرت خودشان و با همون مهارت خودشان و با اون چیزی که خدا نصیبشان کرده است، امروز اینا هم میخواهند که باز برای خدا و برای راه خدا خدمت خودشان هم رسند. خب الحال من صحبت رو به قاریا میتیم، بعدی او خدا خواهد یک انچه باز با شما صحبت میکنم. یکی اگر مبادایی که وقت باقی مان یکان سوال هاتون هم باشد، سوال هاتون شما پیشنهاد کنین. من راستی بار بسیار خواهشم همین است که سوال ها بیشتر باشد، زیرا صحبت ها بسیارند، صحبت ها بی نهایت. خدا را شکر که اگر از هر جای خواهی شما دسترس میکنین، صحبت ها خیلی هست الحمدلله، ما زای چم نمیگیم، زیرا در برابر این صحبت ها اینقدر کینه و اینقدر فحش فاحشه و اینقدر موسیقی ها روز به روز همین تلویزیون یک میمونی یک رکلام کدگی در کاخ جامی 50 تا حافظ نامش میگیرن دیگه نمیدونیش مثالی کیان چیان. ولی در برابر این قدر البته این پند و نصیحت ها خیلی کمن، خیلی و خیلی کمن. اگه هر کس در راست خودش دعوت میکنه، تبلیغ میکنه، خب دیندارش در راه دین، بیدینش در راه بیدینی. برای همین به هر حال هم که باشد، هر موضوعی که شما خواهین که اطرافی او مکمل و مفصل اگر معلومات گیرین، امروز الحمدلله که واعظای ما و شما هم دعوت دارن، هر یک نمایش‌های ایشان، برآمدهای ایشان ثبت است، شما از اونجا بیشتر استفاده میبرین. و اگر سوالاتون میشود در دوام صحبت، من به سوالهای شما جواب میگردانم. اگر دانم، اگر ندانم البته ما نمیدانیم هم داریم جواب. چند سوالا رو من در رسی این داملا آگاه بود، نمیدانم گفتیم، ما همه را ما نمیدانیم، ما از کجا میدانیم؟ این اسلام این یک دینی هست که آخر حیرت میشه، یک سوال را میشنوی که میگوی باری اول شنیدم. از همین خاطر ما هیچ وقت زورم نمیزنیم. من خود ما همین خیلی گویم حقیر و خود ما همین تا پستم، یا که خود ما همین خیلی یکون خجالتم نمیشمارم وقتی که من جوابی را، اگر سوالی را جواب گفتن نتوانم. زیرا پیامبر گرامی گفتن نمیدانم علم است.
ولی بسیاری آدمایی که به اساس و به اصل بعضی فتوا را دادن که امروز مورد کشمکش قرار گرفته است. میدونین این مردم است. پس من یک سوال از جواب میگم از شرم شما شیده تا که نگن که حاجی میرزا ندانست. اگر همین اندیشه ناخوب در ذهن من بیاید، من یک نادرست جواب گویم، پگه یک داملای دیگه اگر درست هم جواب گوید، تو میگوی که همه حاجی میرزا ایتا گفت، تو ایتا میگوی حاجی میرزا قدی تو نمیدانه. همین خیلی اساسیه. یوز بسیاری بچه‌ها میگه یک مسئله میبرد، میگه ما گوش کردیم در فلان دیس شما هم تا گفتین، تمام همرا برای خودش الکی حجت قبول کردگی است. برای این در کجایی که دادرها چیزی را ندانستیم ما باید گویم نمیدانیم. انمین نمیدانم بهترین وحدت مسلمان هاست. اختلاف پیدا می شود وقتی که نمیدانی و برای شرم، برای همین یک حیات قلیلی که خدا برای ما معین کرده است، برای یک گویم روسیایی همین دنیامون، بعد مورد اختلاف هر چی را قرار میدیم. خدا نگهدان دارد. در حمد تو اگر سری هر موی زبان کنم، در حمد تو اگر سری هر موی زبان کنم، هر عضو را به ذکر اگر 100 دهان کنم، از اشتیاق تا دم محشر فغان کنم، خونابه ها ز هر سری مژگان روان کنم، اینها کم است زان که نگوید چی ها کرد. به عدد شکر به سوی تو ای پروردگار، ای خالق یکتا. هرچنده که اگر حمد گویم، هرچنده که اگر سپاسگزاری کنم، هر موی بدن اگر زبان داشته باشد، هر اعضای بدن 100 زبان داشته باشد و اگر سپاس تو را گوید، حمد تو را گوید، و اگر از روز تولد تا زمان وفات در راه تو داد و فغان گویم، و اگر آنچنان از چشمان من از ترس تو و محبت تو اشک روان شود که به خون مبدل گردد، همه اینها در برابر بنده نوازی تو هیچ است. برادران عزیز و گرامی، محبت خدا و رسول چه شیرینی دارد، چه لذتی دارد که انسان ساعتهاش سپری می شود درک نمی آورد. حتی انسان بودن خود دیگر درک نمی کند، کی بودن خودش رو نمی فهمد. امام غزالی می گوید بار حضرت عیسی علیه السلام به نزد باغی گذشت، به ناگاه دید یک جوان خیلی زیبا، مثل جوانایی که امروز من در پیشم میبینم یا در هر یک محفلی که میروم مسجدها را پر از جوانها میبینم. قبط گوشت میگیرم، خرسندی فرا میگیرد که الحمدلله که جوانای ما امروز هدایت یافتند، جوانای ما رو به سوی خدا آوردند، جوانای ما امروز تمام آن قوتی که خدا برای اونها داده است، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، من روز قیامت شما را البته به البت میپرسم، پروردگار میگوید از اون نعمتهایی که من برای شما دادم. مفسران میگویند همون نعمتی که خداوند از بندگانش میپرسد کدام نعمت است و چی نعمت است، مفسران گفتند این جوان هاست و اون نعمت چشمهای تیزبین، دستهای با قوت،
پاهای مستحکمی که در سین و سال جوانی خداوند میتید، از همین نعمت مراد پروردگار بوده است. امروز جوانای ما چشمهاشون فقط تماشاشون به مسجد است، به چهره علماست، چهرهشون دیده هاشون فقط به سوی قرآن است، فقط به سوی حلال کرده های پروردگار است، دستای ایشان فقط و فقط در راه پروردگار خدمتگار، پاهای ایشان از راهی نادرست قدم زدن من شده. خوش به حالتان جوان عزیز، خوش به حالتان. قسم به نام خدا، التوفیق شیء عظیم لا یعطى الا بعبد العزیز. خداوند میگه توفیق، خداشناسی، خداپرستی، شریعت پروری، اینها چیزای بزرگی هستند که فقط بندگان دوستدار نصیب میگردند. امروز شما بنده های دوستدار خدایید که خداوند در این سین و سال جوانی شما از این راههایی که امروز بعضی دادرای ما، بعضی خواهرای ما اختیار کردند، شما که اختیار نکردین، خوش به حالتان، خوش به حالتان که بنده های نیک خدا بودین. دعا یگان دوست خدا در حق شما اجابت شده است که پروردگار شما در این قدر مهربانی کرده است. یکی از 7 طایفه که در زیر سایه عرش خداست در روز قیامت. برادرای عزیز، این را به زبان گفتن این عادی و ساده است. عرش خدا در هر کس راه نمیتیند. یک کابینت یک برادر رفتن در یک هفته نوبت میستی که مرا قبول میکند. داخل کابینت می درای دلت کشاد میشد که مرا فلانی قبول کرده است، یا در چند جای دیگه گپ میزنی میدانی مرا فلانی قبول کرد، ما با فلانی صحبت داشتیم. خدا میگه من در زیر عرشم، سایه عرشم 7 طایفه را راه میتون. غیر این 7 طایفه را دیگر من در زیر عرشم جای ندارم. یکی از اونها کیست؟ یکی از اونها شاب نشأ فی عبادت الله. یکی از اونها میگه جوانهایی که سین و سال بلاغت گرفتن و از سین و سال بلاغتشان تا وقتی دنیا را پدرود گفتنشان، اونها فقط در راه پروردگار، در عبادت پروردگار نشأ و نما یافتند. اینها گفتند در زیر سایه عرش من در روز قیامت هستند. رامین بسیار بسیار جوانی، در جوانی توبه کردن، طاعت کردن از ریا خالی است. از ریا خالی است، از خودنمایی خالی است. زیرا اگر امروز ما مقایسه کنیم جوان و شخصی را که در 60 و در 70 پایبند عبادت می شود. حالا ببین گفتی شیخ سعدی که وقتی پیری گرگ ظالم می شود پرهیزکار، ولی وقتی جوان می بینی که با همه، حالا امروز با شرایطایی که برای جوانای ما هست، همه راه را مهیا کردن، مرحمت دیسکاتیکت میفارد، مرحمت کازینات میفارد، مرحمت زنهای عریانت میفارد، مرحمت با پول هر روز میخواهی کدام دختری را اختیار میکنی، همه شرایط مهیا. ولی نه، جوانای ما قبول ندارن. جوانای ما میگن نه، ما هیچ وقت این راهی بدبختی، این راهی بی سعادت، این راهی که آبروی ما را میریزاند، این راهی که خدای ما را در قهر میارد، این راهی که شیطان خرسند میکند، من همه وقت برای خودم مسدودش گردانیدم، هیچ وقت من برای در این راه نمیروم. بین در همین خیل قوت، در همین خیل امکانیت، وقتی که تو رو به سوی مسجد داری، 5 وقت نماز آمده در مسجد میخوانی، اکه داملا هرچی میگوید گوش میکنی، دستش میبردارد دعا میکنی، دوستش میداری، همیشه کوشش میکنی که انتهای کارم، آخر کارم به جنت به انجام برسد. این خوشبختی است دادرای عزیز، به خدای خدا دادی است. شما فکر نکنید که شما این نظر خدا دوره، شما این مرحمت خدا دوره. این مرحمت خداست، این نظر رحمت پروردگار است. حالی شما فکر میکنین که
گوش های دارین که گوش میکند. حالا ببین از ممکن از دیروز، ممکن 3 روز پیش شما درک یافتین، مقصد ما در اینجا آمده و صحبت میکنیم، شما منتظرین و گوش های شما خواهش دارد، چشم های شما خواهش پیدا میکند. آیا شما این را عادی میفهمید؟ همه گوش خدا گوش کننده نمیکند، همه چشمی بیننده نمیگرداند. حضرت امیر سعید علی حمدانی میگفت نه دیده بود که جستجویش نکند. همین چشمی که اگر جستجوی راهی درست و راهی حق ندارد، خدایا این چشمهای بینا را من حضرت امیر سعید علی حمدانی حکم به کور دادم و ای کور است گفتم. نه دیده بود که جستجویش نکند، نه کام و زبان که گفتگویش نکند. این زبان نیست، این کام نیست وقتی گفتگوی تو را ندارد، وقتی یادی تو را ندارد. هر دل که در او مهر الهی نبود، گر پیشی سگ افکنند بویش نکند. حضرتان دلی که محبتی تو را ندارد، دلی که تو را نمیشناسد، دلی که راهی میل در راهی تو ندارد، این دل گفتن حتی در پیش سگ پرتا، اگر سگی با تعلیم باشد، حتی همون سگ گفت با این دل بوی نمیزند، این دل حتی تناول نمیکند، زیرا این دل غفلت دارد، این دل کینه دارد، این خانه حسد دارد، این دل خانه پلیدی ها دارد. زی خاطر سگی با تعلیمم این دل گفت بوی نمیزند. زی خاطر جوانای عزیز خیلی راهی با سعادت است. خدا نگهتان دارد. خداوند بازم توفیقای شما را از این دهم بیشتر بگرداند. بله جوانای عزیز، من انشاءالله گمان بنده همین است که وقتی شما در جوانیتان رو به سوی خدا میارین، این راحتی پدر و مادرتان هم است. پدر و مادرم از شما راحت میبینم، زیرا که جوانی مسجدی، جوانی به خداشناس همه وقت پدر و مادر را حرمت میکند، همه وقت به قدر پدر و مادر میرسد. و زیرا هر یک لحظه شما تحلیل آیات قرآن میفهمید، تحلیل حدیث های پیامبر میفهمید. زی خاطر پدر و مادرم از شما راحت میکنند، حتی معلم های مکتبا از شما راحت میکنند، زیرا شما مثل دیگر طلبه ها سیگارت کش و نازکش و عرق نوش و دخترباز نیستید. حتی شما آداب خوب دارین، برای شما این آداب از همین مسجد آموختین و از گفته های عالم ها آموختین. تمام همون مکتبات دروین، هر یک قد کوچه او فقط ما را تکلیفی با آداب میکند، ولی همون آداب شما انشاءالله که دارین و آموختین، برای اونها همین آسانی است. در جامعه ما و شما هم برای امنیت هم، برای ملیسه هم، برای پروکراتور هم، برای سود هم، برای همه اونها هم آسانی است، زیرا شما آدمای با آدابه. همه این اداره ها فقط برای بی آداب است، اونها را باید که در راه درست درارن، اونها را باید جزا تیان. لیکن شما که آدمی با معرفتین، آدمی با مدنیتین، آدمی که الله که شما سر به سر، ناخون تا تاری سرتان پر از آداب است و شما کسی چقه نمی شود و شما یک آبادی، شما یک گلهای این جمهوری تاجیکستان هستید. و می خاطر خداوند شما را همیشه در این راه نگه دارد. قصه من در حضرت عیسی بود. آمد میگوید به نزد باغ، نگاه کرد که یک جوان در دستش کوزه دارد و گلهای باغ آب میداد. حضرت گفتن السلام علیکم، درود و رحمت خدا به تو باد. و علیکم السلام گفتن. پیامبری خدا گفتن. و در از پیامبر گرامی چگونه امروز برادرای ما خواهش میکنند در حقم دعا کن، در حق پدر و مادرم دعا کن. عالم ها یک وسیله اند برادرای عزیز. عالم ها را وسیله گذاشتن این جایزه در شریعت که عالم وسیله میگذاریم که در حق ما همیشه دعا کن و با واسطه عالم ما از پروردگار آنچه آرزوها داره میخواهیم حاصل شود. این در شریعت ما درست است. چگونه به اسماء حسنا و با صفاتهای پروردگار وسیله میگذاریم، همچنان عالم ها را وسیله گذاشتن هم این درست است.
گفت حضرت گفتن در حقم یک دعا کن. گفتم فقط دعای من، مقصد من همین است که دعا کن که خداوند به مثال یک دانه گندم محبتش را در دل من جای کند. حضرت عیسی گفتند به مثال محبت یک دانه گندم در دل تو اگر جای شود، میدانی که تو قوت نمیکنی، دل تو پاره پاره می شود، تو این قوت پیدا کرده نمیتانی. گفت حضرت خیر نیستش دعا کن که خدا نصف دانه گندم در دل من عشق خودش را، محبت خودش را جای کند. حضرت دستش برداشتند، دعای پیامبرها همه تیری در نشان بود. دعا کردن خدایا همین بنده تو که میخواهد نصف دانه گندم محبت عشق در دلش باشد، خدایا نصیبش کن. دعا کردن، حضرت رفتن. از بین 1 سال گذشت. امام غزالی میگوید آمد میبیند که باغ خراب شده است، در باغ کسی نیست، آن کوزه‌ای که آب میداد در یک گوشه باغ پرتافته شده است. حضرت پرسیدن اینجا یک جوان بود، این باغ این آباد بود، این چه است که نه جوانم میبینم و این باغ خزانم میبینم؟ گفتن حضرت از زمانی که شما دعا کردین در دل این همون عشق پیدا شد و این آدم دیوانه شد و کوه به کوه میگردد. میگه پروردگار مناجات کرد، خدایا گفت این بنده تو الحال در کجاست تا که من با او صحبت کنم؟ میگه جبرائیل راهنمایی کرد، گفت پیغمبری خدا گفت در بین فلان صحرای به سوی خدا مناجات دارد. گفت حضرت عیسی میگوید نزدش رفتم، بالا یک سنگ برآمده بود، چهرهش میگه به سوی آسمان گویا چیزی را میبیند، دیدش میگه به سوی پایان میپرتاید. گفتم السلام علیکم، جوابی نیست. باز تکرار کردم، 3 بار تکرار کردم سلامتیم، از جوان چیزی جواب نمی آید. ندای آمد که ای عیسی، گفت این آدمی که در دل او، در وجود او نصف دانه گندم از عشق ما جا شده است، این سخن آدمی را دیگر نمیشنود، دیگر نمیشنود. گفتن قسم به عزتم گفتم پروردگار اگر اره را بگیر از بالای سر تا پایان پاش پاره بساز و درک نمی آورد. این عشق است، این محبت است که دوستای خدا، بنده های خدا این راه را برای خود آرزو میکردند، این راه را برای خود بهترین راه میدانستند. همچنان محبت برادران عزیز و گرامی در اصحاب پیامبر بود. چگونه که پیامبر گرامی میگوید، خداوند در قرآن خبر میدهد اشداء علی الکفار رحماء بینهم، چه با یکدیگر مهربان بودند، چه با یکدیگر حرمت داشتند، چه یکدیگر را قدردانی میکردند. پیش از آنی که من یکی از قصه های محبت اصحاب را برای شما گویم، دادرای عزیز، پدرای خیلی مهربان، یک تکلیف دارم و مسئولیت دارم، میخواهم که این همه شما دانین، همه شما شنوین و این را هم به خاطر آن بیان میکنم که خدا کند که سبب هدایت ما و شما شود، سبب ملایمی دل ما و شما شود. اصحاب پیامبر با یکدیگر میگد رحماء بینهم، با یکدیگر مهربان بودند، همیشه در خدمت کردن بین یکدیگر بودند، همیشه در راضی گردانیدن دل یکدیگر بودند، همیشه به خاطر یکدیگر از یکدیگرشان شاد شوند، خرسند شوند کوشش میکردند. چگونه که امروز ما بندگان خدا در بدیهای یکدیگر چاره جویی داریم. نسبت ضرر یک برادر به یک برادر مسلمان رسیدن امروز ما چاره جویی ها داریم، ما بدخواهی ها داریم.
در مسجدها نماز میخوانیم، در همسایه‌داری هامون با یکدیگر قهریم. امروز بسیار ما مبتلاهای کارهای نادرستی هستیم. خداوند خبر میدهد دوستای خدا، بنده های خدا با یکدیگر مهربان بودند، یکدیگر را مورد حرمت قرار میدادند. شما میدانید که همه شما در پیشگاه خدا بسیار منزلت و مقام بلند دارین، ای مؤمن ها، ای مسلمان ها. زیرا خدا قرآن دا میگه و بشر المؤمنین بان له من الله فضلا کبیرا. پروردگار میگوید یک فضل خیلی کلانه در نزد من دارد. کی؟ مؤمن، کسی که ایمان دارد، کسی خدا را میشناسد. خدا میگه فضلا کبیرا، در پیش من تو فضل داری، تو بسیار بزرگی. ولی در بین یکدیگر من خار کردگیم، یکدیگر من در بالا یکدیگر من دشمنیم. برادران عزیز و گرامی، همیشه کوشش کنیم برای همین 4 روزه حیات ما با یکدیگر دشمنی نداشته باشیم، ما با یکدیگر بغض و کینه نداشته باشیم. پیامبر گرامی المؤمن للمؤمن کالمرآت، پیامبر میگه مؤمن برای مؤمن مثل آینه است. شما مثل آینه، یکدیگر قطعی مثل آینه هستید. المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعض بعضا و شبک بین اصابع. مؤمن برای مؤمن مثل آشیانه هاست. گفت پیغمبر اینش در قوت اینش در پهلوی اینش در بار یکدیگر ایستادند. مؤمن ها باید همچنان زیچ باشند، همچنان محب یکدیگر باشند، نه دشمن یکدیگر. حتی دادره عزیز، مؤمن ببینن که خدا منزلت و قدر داده است. میگه ما من رجلان یتصافحان. وقتی که 2 مرد، پیامبر میگه با یکدیگر سلام میکنن، هر دو شما مؤمن، هر دو شما ایمانی به خدا دارین، فقط بچه یک پدر یک مادر نیستین. پدری تو دیگر کس است، پدری دیگر کس است، ولی همه یک چیز، مؤمن برادری مؤمن. وقتی با یکدیگر سلام کردین، پیامبر گرامی چی گفتن؟ گفتن پروردگار فغفر لهما قبل ان یتفرقا. همین مؤمن به مؤمن سلام میکند به خاطر آنکه این برادر مسلمان است، به خاطر که مثل من ایمان دارد. دستش که در دست مؤمن گذاشت، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته گفت، از جانب برادر جواب آمد و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خداوند این 2 مؤمن را به خاطر که دلها پر از محبتند و دستای یکدیگر را در دست یکدیگر گذاشتند، مورد مغفرت خود قرار میدهند پیش از آن که دستاشون از یکدیگر جدا شوند. پیش از آن که دستی تو از دست برادر جدا می شود، خداوند تو را مورد مغفرتش قرار. تو گویا تماما گناه نکردی. برادر عزیز و گرامی، حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید کسی برای یک برادر مسلمان یک طعام آماده میکند، یک برادر شما میپرسین یا میدانین که چی چیز دوای اشتها دارد، چی چیز خواهش خوردن دارد، تو به خاطر آنکه اشتهای همین، خواهش همین در همون طعام است، تو رفتت آماده کردی، گفتی برادر عزیز بیا خانه من در مهمان شو، همون خوراک که دوست داشت در پیشش گذاشتی. پیامبر گفت حرم الله جسده عن النار. خداوند به خاطر آنکه تو دل یک برادر مسلمان را به دست گرفتی، جسدی تو را به آتش دوزخ حرام اعلان کرد. لافی سرپنجگی و دعوای مردی بگذار. شیخ سعدی میگفتن لافی سرپنجگی و دعوای مردی بگذار، عاجز نفس فرومایه چی مردی چی زنی. گرت از دست برآید دهن شیرین کن، مردی آن نیست
که مشت بزنی بر دهنی. ایمانداری این است، میگفت مؤمنی این است که از دستت آمدگی در خدمت کن، گرت از دست برآید دهن شیرین کن. مردی آن نیست که مشت بزنی بر دهنی. برادر عزیز و گرامی، ما برای چی آمدیم؟ پیامبر هم میپرسیدند ای پیامبر گرامی، آخ زمانی بود که بغیر خدیجه هیچ کس ایمان نداشت. امروز صدها هزار مسلمان شده است. در بین این قدر مسلمان ها کدامی همین مسلمان تو با عزت و با آبرو و با قدر میدانی؟ کدامش؟ شاید اصحاب فکر کرده باشد که کدام قبیله را پیامبر نام میگیرد، ولی پیامبر قبیله را نام نگرفت. زیرا پیامبرم ضد چی است؟ ضد انا همین محلگرایی است. تو غرمی، تو کولابی، تو حصاری، تو وحدتی، این ضد اسلام علیه این مبارزه میبرد. هیچ وقت در اسلام قبیله نیست برادر عزیز، ولی میدونه که همین مافیازی وجود دارند. همین قبیله گرایی، محل گرایی همین وجود دارد در ما. من در روسیه این چیزا احساس کردم. ما را همون سردارا، سرکردها میگفتن درباره محل گرایی گفتن که اینجا در محل گرایی تماما در انکشاف است. دادرای عزیز، محل گرایی قدری ندارد. خدا قرآن دا گفت ان اکرمکم عند الله اتقاکم. از همه آن کسی که در نزد من محترم است، آن کسی که در نزد من قدر دارد، وای کسی است که از من میترسد. نابسته از کدام قبیله است، نابسته از کدام ملت است، ملت هم اعتبار نیست. دادر از هیچ وقت همینها را در دلتان شما جای نکنید. ولی اگر یک وحدت به خودش چند قشلاق داشته باشد یا چند اگر ناحیه داشته باشد، حتی محلگرایات در ناحیه ها گذشته است. ای از فلان محله است، ای از فلان قشلاق است، ایش از فلان کوچه است. این عاقبتش داده را خیلی که پیامبر گفت قوم‌های پیش هلاک شدن از پشت محلگرایی. خدا نابودشان کرد، خطاب وعید عذاب بالاشان آمد. شما سوره تکاثر خوانید، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. تا جای قوم‌ها آنقدر در محلگرایی فرو رفتن که به هر یک آدمشون فخر میکردن، آدمی زنده که نیافتن. خدا میگه حتی زرتم المقابر. بعد قبرستان رفتن، گفتن این قبر میدانی؟ نه را بابای فلانی میگن، یک قبیله ما میلیارد دلار داشت، ایش میدانی کیه؟ ایش یک خانه 50 خانه داشت، یک قبیله ما. کو یک قبیله تان بیا قبرستان در رفته فخر کردن. برادر عزیز و گرامی، محلگرایی این مال ما نیست، این مال ما نیست. ما همه بندهای خداییم، ما همه را باید یکدیگر قد دوست داریم. برای چی در پهلوی پیامبر حضرت بلال حبشی بود؟ ببینیم بلال از حبشستان بود لیکن در پهلوی پیامبر بود. حضرت سهیل از روم بود ولی در پهلوی پیامبر بود. حضرت سلمان از فارس بود، ایران بود، ولی در پهلوی پیامبر بود. نگفت که شما از دیگر قبیله روین، این دین برای مردم عرب است، نگفت، بلکه و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. من آمدم تا که در تمام چی مسلمان چی غیر مسلمان ده من رحمت هستم. گفتن پیامبر گرامی برای همه رحمت بود. حتی همین محلگرایا برادر، من گویم که اگر یکی شاید یگان کسی را اگر دلش در یگان سختی رسد، در بین حتی اهل علم است محلگرایی، در بین اهل علم در همین جماع ماندگی کجا فلانی را میاری؟ اینا چیزایی که به گوش خود ما شنیدیم برادر عزیز و گرامی. این خیلی بدبختی است. حتی جای رفتم، محله رفتم برادر عزیز، آخه ما برادرای عزیز و گرامی
پیامبر گفت و ما علینا الا البلاغ المبین، نیست بر ما مگر رسانیدن. آخه امروز پیامبر نیست ولی وارثاش اعلان کرد عالم ها وارث های منند و پیامبر امر کرد بلغوا عنی ولو آیه. ایمان داری، غیرت داری، جسارت داری، با گوش مردم سخنهای خدا را رسان. آخه امر پیامبر است، امر پیامبر است. در کجای رفتی پیامبر گرامی میگوید شما سخن خدا و پیامبر گوین میگد. اگر نگوین شما در پیشگاه پروردگارتون گناهگارین و به خاطر و الا در همین راههای دراز از این جانب به او جانب، این جانب به این جانب رفت آمد چه حاجته؟ برادر عزیز، حتی داملای را دیدم که این خیلی وقتی وارد مسجد شدیم، نمی قوم کلان، منم راضی نیستم دادرای عزیز که پیش من خیزین، قسم به نام خدا. شما حتی نشسته هم تا یک تبسم کنین، دست دراز که سلام که من تو راضیم، به خدا قسم. ولی وقتی همون قوم خیستن راه دادن، خیر راه بود. وقتی آمدیم هم خیلی میکروفون گرفت، هم داملا زمین در پرد و گفت ما ملا نیستیم، گفت بر آمده بر رفت. چی در اینجا ملا نیست؟ گفت از کلاب خیسته یک کسی دیگر آوردیم، ما ملال نشدیم، قسم به نام خدا. حتی در اطراف کاریمون سخن هم نگفتیم. ولی گپ در کلاب نیست، گپ در وحدت نیست، گپ در غرب نیست، گپ در حصار نیست. خب ما بنده های خداییم. خدا اعلان دارد که آخر نزد من محترم شما کسی ای خدا میترسه، کسی از خدا میترسه. پس میان سر حدیثی که پیامبر گرامی گفتن، در بین این قدر مسلمان سوالش دادن کی از همه افضلتر است ای پیامبر گرامی؟ پیامبر گرامی نام قبیله را نگرفتن، گفتن من سلم المسلمون من یده و اللسان. بهترین مسلمان گفتن. حالی در همین جمعیت، این همین مسجد چقدر مسلمانی که حضور داریم، بهترین شما پیامبر گفت کسی که از دست زبانش هیچ کس آزار نمی‌یابد. ای دست زبان شما کسی آزار نیافت، شما بهترین بنده خدا هستید. ابوالخیر ابوالحسن میگفت خواهی که تو را رتبه ابرار رسد، میدانین این الابرار لفی نعیم. خدا قرآن دا میگه برای ابرارها، برای نیکوکارها ما همه این نعمت فراوان دادگیم. خواهی که تو را رتبه ابرار رسد، مپسند که کس را زی تو آزار رسد. هیچ وقت همین را برای خودت قبول نکن که از جانب تو به کسی آزار رسد. خواهی که پل صراط آسان گذری، آزار دل هیچ مسلمان مطلب. دادرای عزیز، ما هم از جمله همونایی باشیم که به کسی ضررمون نرسد. مروت نیست هر افتاده را، خدا رحمت کند، ناصر خسرو میگفت مروت نیست هر افتاده را براه بینی و خود مرکب برانی. ما را خدای مهربان از جمله همون مسلمان های گرداند که از دست و زبان ما کسی آزار نیابد. من در قبلا صحبتون گفته بودم که مردم آداب پیامبر، راه پیامبر، نشست پیامبر مردم مسلمان میکرد. یک شخص میگوید مدینه آمدن، کار در دستش، شهر مدینه در آمدن. با مقصد چی؟ با مقصد آن که من با این کارت با محمد می جنگم. زمانهای جهالت بود، مردم نمی فهمیدن، نمی دانستن. بسیار دشواری های بود، بسیار سختی های بود. چه سختی های رو پسی سر کردن، چه مشکلات های رو پسی سر کردن. بعداً میگوید بناگاه حضرت عمر این جانفدا در راه خدا
این شخصی که نام پیامبر کج میگرفتی وجودش لرزه میگرفت. کمتر اگر نسبت پیامبر قواق می انداختی خدا داناست که تو ای مجلس سلامت نمیخستی. اونو با تمام هستیشان پیامبر در خدمت میکردن. برای همین بود که حضرت عمر پیامبر گرامی گفتند که لو کان بعد نبی لکان عمر ابن الخطاب، اگر خداوند پیغمبری را در من خاتمه نمیبخشید هر آینه عمر پیغمبر میشد. همین بود که حضرت عمر وقتی اراده حج کردن خواستن حج عمره کنن پیش پیامبر آمدن گفتن حضرت دعا کن که من حج میرم. وقتی فتح مکه شد، وقتی اسلام در دست مسلمان ها زد، همه شهرها گویم در زیر تصرف مسلمان ها، گو حضرت اراده حج دارم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در برابر حضرت عمر می ایستد و چی می گوید؟ لا تنسنا یا اخی من دعائک. ای عمر، وقتی که خانه کعبه رفتی در دعای خودت پیغمبر را شریک گردان، ما را فراموش نکن، در حقم دعا کن. گفتن برادر عزیز و گرامی، عمر که وقتی پیامبر گرامی شب معراج وارد جنت شدن، رأیت قصرا، یک قصر بسیار فرق کننده از دیگر قصرها دیدم، من لؤلؤ، همش از لؤلؤ بود، اونقدر زیبا بود که مثل این قصر در جنت ندیدم. فاردت ان ادخله، در دلم گو یک اراده کردم که وارد قصر شوم. ولی ببینید این حکایه را در زمین وقتی که می آید، از معراج می گردد می آید، همه یارای پیامبر از آن جمله عمر هم در اونجا نشسته است، حکایه دارد. قصر دیدم از لؤلؤ زیبا با حشمت. پرسیدم از کیست این قصر؟ فقلت لمن هذا القصر؟ قال لعمر ابن الخطاب. جواب آمد این قصر عمر است، قصر بچه خطاب است. عمر گوش دارد ولی اشکاش مثل باران بهار میریزد، خبر بشارت. بعدم پیامبر دوام داد که عمر گفت فاردت ان ادخله، بعد اراده کردم که کن یک درونش تماشا کنم. فذکرت غیرتو، گفت عمر گفت غیرتت به یادم آمد وارد قصرت نشدم. حضرت عمر میگه فبک عمر، گریه کرد عمر، گفت اهلیک اغار، پدر و مادرم فدای جان تو باد. ای پیامبر آیا من از تو ده با غیرتو؟ همون عمر وقتی با این نفر روبرو میشد شمشیر در دست داشت. کجا؟ من برای قتل محمد آمدم. حضرت عمر طاقت نکردند، میگه یک مشت میگه در پیشانی این مرد زد، میگه که با پشت زد، کار در دستش گرفت و دست و پاش بست و برد در مسجد پیامبر پرتاف. دویده و پیش پیامبر رفت، گفت پیامبر یکی از دشمنهای سرسختی تو را دستگیر کردم، میخواهم که اگر حکمش براری با دست خودم نابودش کنم. حضرت گفتن یک جایه میرویم. آمدن وقتی که این آدم اسیر دیدن دست و پا پیچیده، میگه پیامبر به عمر گفتن دست کشایین، گفتن پا و دست کشایین. حالا بین مراسا را بینین، معامله را بینین برادر. یک آدم انچه قوقاش دازه یک کم ترگپی بلند من گوید تا مردن ماند دشمنی ماند در حقش میکنیم. حتی بعضی ها من میگیم بیایم آشتی کنیم برادر، آشتی کنین، میگه دو آشتی چی دارد، مورد تا وقتی هست نمیبخشمش. این خیلی ما دل سخت هستیم. پیامبر میگه دستاش کشا. حضرت عمر میگه دستای کی را کشاییم؟ میگه دستای فلانی را کشاییم. آخه وای در این دست شمشیر داشت، او به نیت نابود کردن شما معبود. بله دستاش کشاییم، پاشم کشاییم. دستاش کشودن، پاش کشودن. گفتن چیزی دارین که با او طعام دین؟ حضرت عمر طعاما تغییر یافتن.
گفتن حضرت من حیرت میشوم، یک شخصی که دشمن شما، سرسخت شما دستی او را میکشایید، شما برای با طعام تیه. و هر چی گفتم اجرا کنی. گفتن ما نداریم. گفتن رو از خانه من شیر بیار. گفتن رفتن شیر آوردن. با این کس میگه پیامبر با دست شدن. گفتن نوش. گفتن نوشید. وقتی نوشید تمام کرد، پیامبر گفت برای شما جواب روین. گفت به پیش زن و فرزندتون روین. حضرت عمر گفتن پیش از آنه که وی رود بگذار ایمان بیارد بعد رود. پیامبر گفت رهاش کنید. گفتن رهاش کنید. میگه رها کردن. 100 متر رفته بود. همون شخص میگه پس گشت آمد و گفت پیامبر بگو آن کلمه را که آدم مسلمان بشود. میگه این جوان پیامبر گرامی گفتن بگو اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده و رسوله. بگو این کلمه را. میگه این کلمه را گفتن. حضرت عمر گفتن الحال من پرسیدم تو را مجبور کردم ایمان نآوردی، اند قدم زدی بعداً ایمان آوردی. گفت اگر در این حالت ایمان می آوردم هر آینه شما گمانی بد میکردید که من از ترس شما ایمان آوردم. ولی این بازگشتی من گفت به خاطر آداب پیامبر است، به خاطر این معامله پیامبر است، به خاطر این کاری از پیامبر دیدم. این در حقیقت هم پیامبر است. گفتن دادر عزیز و گرامی، کوشش کنیم که راه پیامبر راه ما باشد. همین آدمی باشیم که خار نباشیم، درشت سخن نباشیم، آدمی بد اندیشه و بد قهر نباشیم و در آخر آدم عادی باشیم. انشاءالله خدا خواهد بعدا برای ما و شما فیض می شود. حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در یک حدیث مبارک گفتن که الا اخبرکم به اهل النار. دوزخی ها را همین دنیا در خبرتان تیون کو کی است؟ حالا ببین اهل دوزخ برای شما گویم کو کی است؟ کل عتل جواز مستكبر. حدیث متفق علیه است. همه سیهای سیتا روایتش میکنه. پیامبر گفت اهل دوزخ سه طایفه اند. کسانی که عتل جواز مستكبر، کسی که درشت سخن است، کسی که سنگ دل است، کسی که تکبری میکند، اینا اهل دوزخ اند. گفتن خدای مهربان ما را سنگ دل مگردان، خدایا ما را درشت سخن مگردان، خدایا کبر را از وجود ما کنده و نیست و نابود بگردان، خدایا ما را بنده های عادی و ساده و بنده های خوب نزد خودت بگردان. و خدای مهربان هر چی که از عملها میکنیم، اگرچه و این تعد نعمت الله لا تحصوها، در برابر این نعمتی که تو برای ما دادی، شب و روز که عبادت کنیم قسم به عزتت هیچی نیستن، ولی بر رحمت و تکیه داریم. ما را به عمل ما نگاه نکن، بلکه به رحمت خودت نگاه کن. خدایا ما را مورد رحمتت قرار بده، ما را از بندگان اهل جنتت بگردان، ما را همراه دوستان در روز قیامت و وارد جنت بگردان. و برادرایی که در این معرکه سهمگذاری کردند، دلالت ها کردند، ماها را خواهش کردند، چه تلفنی بودند، چه قدم زدند، خدای مهربان عزتشان دنیا و آخرت در بلند گردان. و این بنده های خدمتگار مالی و جانی و این بنده هایی که گوش کنندند، این بنده هایی که اینا هم مخلص و محبت دارند، خدایا فقط چیزی از همه لازم برای ما در قیامت شفاعت پیامبرت است. خدایا برای ما نصیب و روزی بگردان. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. آمین یا رب العالمین. ما همین گپا که سر کنیم وقت نمیفهمیم، ولی به هر حالم که باشد ما رعایت میکنیم، زیرا هر چیز به خودش با اندازه داره. اندازش اگر گم شد باز ممکنه ده برای آدم دیگر مینه هم همه را قبول کنه نمیتونه. حتی ببین بزرگان میگفتن که سخن خوب زهر چه مقبول است، شیوه اختصار مطلوب است. شهد اصلا بینین، شهد اگرچه نفع بیگران دارد، چون از آن پرخوری زیان دارد. زیاد هم آدم خسته میکنه، روح خسته میشود. برای همین دائم اگر کم هم که باشد، همین کمی عمل کننده بهتر از بسیاری که عمل نداریم. خداوند نگهتان دارد. خب حاجی میرزا، السلام علیکم بابای حاجی میرزا، کدوم شما رو در این منزل و در این شهر وحدت خیر و مقدم گفته. خداوند رو همیشه دعاگو هستم که شما و اهل بیتتان رو
زیر لوای اسلام نگهدار باشد. خب یکم نکاح گنگه ها چی طرز هست؟ نکاح گنگه ها را میشود به اشاره، میشود به خطی، هر دوش درست میشه، یا به اشاره. همون گنگ هم زن نمیفهمه. شما فکر نکنید که گنگ زن نمیفهمه. آدم دیوانه باشد، دیوانه زن نمیفهمه. اینم دیوانه را پرس که زن میگیری، میگه میگیرم. باور کنید دیوانه زن نمیفهمه. برای این گنگ شما فکر نکنید که عقل و فراست نداره. فقط خداوند از همین نعمت زبان گرفته استش. ولی با اشاره هم میتونین و یا گوییم که با نوشتجات هم میشود. مثال اشاره که کردی همو گذران گوید ها بله قبول کردم، قبول است همون. زیرا که او دیگه امکانیت گپ زدن ندارد. زنی که خود را میسوزاند که خودکشی است، آیا جنازهش درست است یا نه؟ البته خودکشی بسیار بدبختی است. این نعمت خدا را، حیات نعمت است. آدم وقتی از این دست میشود بیزاری میکند و در نعمت خدا کفران کردگی است. ولی در مذهب خودمان زن خودکش هم جنازش درست است. مذهب خودمان قبول دارد که زن خودکش به خاطر ایمان داشتنش، ایمان داره که فقط گناه کبیره در حکمش میکنن که مرتکب گناه کبیره شده است، ولی جنازش درست است، جنازش هم میکنن. خب زن و مرد مشرک یا نصرانی با سبب اسلام آوردن مرد نکاحشان باقی میماند یا نه؟ یه وقتی که اگر مشرک یا نصرانی وقتی که اسلام آوردن اینا تجدید اثر نکاح میکنن. یعنی وقتی که یگان آدمی که از نصرانیت وقتی که رو به سوی اسلام میارد، خب در این حالت ما برای او چیکار میکنیم؟ نکاح نو میبندیم، بعد زندگیشون البته صحیح میشه. بعضی ها محمد دانا گفته بعضی ها را تحقیر میکند. آیا این لفظ کفر نیست؟ کفر است اگر به شرطی که داند گوید. اگر کسی میداند که همین محمد دانایی نک میگه، یعنی این میدانید شما که تحقیر یهودی ها با پیامبر گرامی بود. اونا حتی با معامله زن و فرزنداشون وقتی که یگان گپ میگرداندن یا یگان چیز پیشنهاد میکردن میگفتن رنگ همون محمد واری دانایی نکو. این محمد داناییش همینه. برای همین ما و شما دانیم این علاقه دانستیم، اگر من بعد گویم این علاقه این لفظ کفره. یا اینکه قول دیگر هم هست، میگن که اسماعیل دوانش نکو، اینم هم کفره. اینم تحقیر است که گویا که حضرت اسماعیل دم تیزی کار دنه گویا که کندی کار دوانده. ولی ببینین چقدر بدبختی این گپا. اسماعیل دوانش نکن، اینم هم کلمه کفر است. برای من از این چیزها دور باشین دادم. خب دیروز در کارخانه ما نوروزی کردن. اکثر دخترها و زنها سطرپوش هستند. با نوار گرفتن از تلویزیون اومدن. سطرپوش ها رو مجبور کردن که کشن سطر را. یگان کس نکشید. رئیس ما به زوری سطر یک خواهر رو کشید. از اینجا سلام. السلام علیکم بابای حاجی. در محله ما بسیار دخترها اول سطر میکنند و بعداً میکشند. التماس درباره کشیدن سطر و خود نشانتهی در نزد مردم را مفصلتر بیان کرد. اکنون این خیلی است که این سطر دادرها و خواهرها این است که سطر حکم خدا هست. شما فراموش نکنید که خدا در قرآن چی در سوره نور چی در سوره احزاب یا ایها النبی قل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن ذلک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین و کان الله غفورا رحیما. صدق الله العظیم. این آیت فرمایش پروردگار است که باید که زنی مسلمان باید با سطر باشد، با حجاب باشد. این سخن اگر یگان بنده های همی خاکی میشد دادر عزیز، خب شما میتونستین که میگفتین خیلی یک پیشنهاد یک شخص است یا یک ایشان است یا یک مفتی است یا یک قاضی است یا یک فلان است، شما میتونستین رد. ولی سخن خدا هست که خواهرای ما، مادرای ما
باید که بالای سرشان پوشیده باشد، گردنکاشان پوشیده باشد و لباس سطر هم باید که امروز من هم میبینم دادر عزیز بسیاری دخترای سطردار هم میبینی لباس سرخ کردگی، چشم ها سرمه زدگی، خب ابروها باریک کردگی، این گناهگار میشه. آخی سطر معنی را نداره. یا سطرهای تنگ میپوشند، اونقدر تنگه که سطر تنگ است، این فرق ندارد. همین سطر قاعدش به خاطر آن است که بدن نمایان نباشد. باید سطر همچون کشال باشد، کشادی باشد که بدن زن نمایان نباشد. حضرت محمد اقبال لاهوری میگو که فطرتی تو جذبه ها دارد بلند، چشم هوش از اسوه زهرا مبند. تا حسین شاخ تو بار آورد، موسم پیشین به گلزار آورد. خب ببینید میگه همین زن نگاهش قوه جاذبه داره، میکشه آدمه. وقتی که اگر او لباس تنگ میپوشد، اگر چی سطری هم باشد، ای گناهگار است، او سطر هم نیست. برای من خواهرای عزیز و مادرای عزیز، اقبال نصیحت میکند که شما پیرو فاطمه باشید، پیرو عایشه باشید تا از جانب شما حسین ها، حسن ها و دنیا بیاید. البته از بی‌ستری و از بی‌حیایی او در نسل هم تاثیر داره، او در همون بطن هم تاثیر داره. برای من هیچ وقت در این مسئله داد خواهرای عزیز قبول کنید که این سخن خدا هست، سخن پیامبر گرامی هم است. دو طایفه از آتش دوزخند، یکی از اونها نساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات رؤوسهن کاسنمة البخت. ببینین پیامبر میگه زمانی میشود که زنهای پیدا میشوند که لباس میپوشند ولی گویا که لباس ندارن. کاسیاتون عاریاتون، پوشاک داره او ولی عریانه. یعنی لباس های شفاف میبراید، لباس های تنک میبراید، بدن نما میبرد که در بدنش لباس دارد ولی بدنش میتابد. این حاضر همی هر نمودای پامبلخایی که برآمده است شما بینین، تورن، کم کم گل دارن، زیرش در یک زیرپوش داره. اگر همون زیرپوشش نباشد کلی بدنش به نام خدا نمایانه. و ما فرقمان مردم مسلمان از غیر مسلمان همین فرقمان. پیامبر گرامی گفتند این گونه طایفه هایی که این خیلی لباس ها میپوشند تاثیرشون در دیگرها با میرسد. بله حق است. اینها گفت پیامبر هیچ وقت بوی جنت به مشامشان نمیرسد. و این مسیر کذا و کذا، اگر چنده که بوی جنت از چند صد ساله راه گفت پیامبر به مشام آدم میرسد، به مشام این گونه زنها نمیرسد. خلاص دستی خودتان ده آخه این گپا را اینا 10 سال شد گفته استیم، 10 سال. این چیزی نو نیست که آخه. نه یک تنها ما، هزارها داملا گفته استند. این دستی خودتان ده رعایت کنین. دختری تو ای، زنی تو ای، اهمیت بتین، نگاه کنین. و شما هم مسئولیت دارین. شما میدونید که هر بار درباره سطر وقت گپ میرود چقدر فشارها زیاد میشود، ولی به خاطر خدا هر یک گپ زده میشود ولی عملش باید از شما باشد. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند شما اهل بیت شما رو نگه دارد. خب درباره زکات، اگر پول ما به زکات رسد در مسجد ادا کنه می شود، لیکن این پولی به زکات رسیده شاید از بانک یا از یگان کس پراتسین گرفته در تجارت ما باشد. از نظر اسلام حکمش چی؟ زکات قبول می شود یا نه از نظر اسلام؟ این خیلی است برادرای عزیز که اولا مسئله در مسجد دادن زکات درست است امروز. اگرچنده که گوییم که در مستحقای زکات مسجد نمی درآید. این مستحقای زکات در کتابا معین شده است. آدم مسکین و آدم فقیر و آدم قرضدار و خب آدم بینوا و هر گونه شخصایی را که مثال 7 طایفه را که در مسئله میارن گپ میزنن مسجد داخل نیست. ولی امروز فقه معاصر گویم اجتهاد به همین آمد که مسجدهایی که از طرف دولت مبلغ گذاری کرده نمیشوند، یعنی تعمیرش آبادیش اگر از طرف دولت کرده نشود، مثل دولت‌های عرب
давлатҳои исломӣ ҳама вақт масҷидҳошон аз ҳамун бюҷети давлат сохта мешавад. аз давлатҳои мо шумода ин гӯем ки дастгирӣ аз тарафи давлат надорем. мо дар бунёди масҷидҳо мо фақат мардум месозад. барои ҳамин ҳаминам яке аз мустаҳиқҳои закот донистанд. гуфтан агар закотшон оварда дар масҷидам ки тиям, ҳаминам барои ривоҷи масҷид ки аст, ҳаминам хизмати дар дин мешавад. барои ҳамин агар дар масҷидҳо ҳам ки додаи шумо албатта дуруст мешавад. бигзоред агар ту $100 закот доданӣ шавӣ, $50 дар масҷид бите, 50 диграша бар бо одамои мустаҳиқу нодору бечора бите, инш бо беҳтартар мешавад. вале пули процент намешавад. агар ман мисол проценти байни ина як бародар бо як бародар процент мегиранд, ико ҳаром аст. ира дар масҷид додан набо ҳақ надорем. ассалому алайкум устод ҳоҷи мирзо. аз шумо хоҳиш мекунам ки дар ҳаққи модари мо дуои шифо кунед. با احترام دامولا الهام الدین و قاری محمد جان. خدای مهربان مادر شما را و دیگر مادرهایی که از جانب این قوم بیمارند خدا شفای کامل و شفای عاجل نصیب گرداند. بسیاری از برادران این فرزند طلبند، خداوند فرزندای صالح و سالم به اونها نصیب بگرداند. خب السلام علیکم دامولا حاجی میرزا. ما گروه جوانان از شهر روسیه سفر داریم. از شما خواهش میکنیم که در حق ما دعای سفر کنید. خداوند سفرهاتون به خیر و باورار و رزقاتون خدا از وجه حلال فراخ گرداند. آمین یا رب العالمین. خیلی فکر میکنم که کفایت میکند برای اینا خیر. خدا این سوال هاشه باز همراه خدا میبرم. بعد در جمعه سوال جواب دارم. از اونجا بعد برادر عزیز جواب میگیم. برای وقتی ما هم تنگ است. خب ولی تا نماز میخوانیم و تا میبرویم خودش خیلی وقتی دیرتر میگذرد. خدا همه شما را نگه دارد و خداوند شما را عزتان هم دنیا و هم آخرت بلند